شاهرخ شاهید، معروف به شاهرخ، از خوانندگان قدیمی و سرشناس ایرانی بر اثر بیماری در لس آنجلس کشور آمریکا درگذشت. شاهرخ متولد 10 آذر ماه 1332 در شهر تهران و ترانه‌هایی همچون شبا بی تو، راه بیفت و غریبه از جمله آثار ماندگارش بود. این خواننده و آهنگساز علاوه بر آثاری که مورد توجه عموم قرار داشت، مواضع سیاسی صریحی علیه جمهوری اسلامی داشت و در بستر بیماری نیز از اعتراضات مردمی در جنبش زن، زندگی، آزادی حمایت کرده بود. شاهرخ شاهید از 12 سالگی فعالیت هنری خود را در برنامه کودک رادیو ایران آغاز کرد و در همان سالها به تشویق پدرش برای فراگیری ردیف‌های موسیقی ایرانی در کلاس‌های اسماعیل مهرتاش به مدت 10 سال شرکت کرد. او در سن 14 سالگی ترانه دوستت دارم را به دنیای موسیقی پاپ ایران ارائه داد و نام دومین ترانه‌اش شبا بی تو و بعدی نیز راه بیفت نام داشت. در سریال غریبه هم ترانه‌ای به همین نام اجرا کرد که به مدت 2 سال هر شب از شبکه 1 تلویزیون ملی ایران پخش می شد. شاهرخ در سال 1355 برای ادامه تحصیل موسیقی و فعالیت در ارکستر فیلارمونیک شهر لس آنجلس به ایالات متحده آمریکا مهاجرت کرد و اندکی بعد پس از انقلاب 57 مانند بسیاری دیگر از هنرمندان شناخته شده ایرانی ساکن آنجا شد. روانش شاد و یادش همواره جاودان. بینندگان گرامی شبکه جهانی تلویزیون پارس، درود بر شما. من استیو بازیل هستم و از شما دعوت میکنم به خبرهای امروز یک شنبه 12 آذر ماه سال 2582 ایرانی، 1402 هجری خورشیدی برابر با 3 دسامبر سال 2023 توجه بفرمایید. حسین گودرزی، سخنگوی کمیسیون اجتماعی مجلس شورای اسلامی، روز یک شنبه به خبرنگار ایرنا گفته است لایحه حمایت از زنان در مقابل سوء رفتار دارای ایراداتی است که کمیسیون اجتماعی باید آنها را مرتفع و بار دیگر برای بررسی به صحن مجلس برگرداند. او گفته است زمانبندی مشخصی برای این لایحه در نظر گرفته نشده است و بستگی به این دارد که در کمیسیون اشکالات رفع شود و هیئت رئیسه در اولویت قرارش دهد. لایحه حمایت از زنان در مقابل خشونت پس از گذشت 1 دهه چانه‌زنی در دوره‌های مختلف مجلس و قوه قضاییه، کلیات آن با نام ارتقای امنیت زنان در برابر سوء رفتار اوایل سال جاری در مجلس شورای اسلامی به تصویب رسید. انتظار بر آن بود که پس از تصویب کلیات این لایحه تغییراتی در قوانین نسبت به آنچه خشونت علیه زنان نامیده می شود دیده می شد که با گذشت 9 ماه از تصویب آن به دلیل برخی اشکالات و ابهامات بررسی جزئیات آن هنوز در دستور کار مجلس قرار نگرفته است. و اما ابراهیم رئیسی در گفتگو با نخست وزیر ژاپن پیشنهاد داده که کشورهای مختلف از جمله ژاپن همه پرسی برگزار کنند تا میزان حمایت از حق ملت فلسطین را به عینه مشاهده کنند. بر اساس گزارش رسانه‌های ایران، رئیسی شامگاه شنبه 11 آذر ماه در گفتگوی تلفنی با فومیو کیشیدا، نخست وزیر ژاپن، مدعی شد که کشورهای غربی از برگزاری چنین همه پرسی به شدت واهمه دارند. او با این حال نگفت که چرا چنین همه پرسی درباره فلسطین در ایران برگزار نمی شود و ایران نیز در پیشنهاد او اصلا ذکر نشده است. و اما خبرگزاری ایلنا وابسته به خانه کارگر در گزارشی از نمایندگان مجلس خواست تا همین هفته تکلیف تبدیل وضعیت کارگران شرکتی را مشخص کند تا به تأکید گزارش نویس امثال آقای میثم لطیفی ها که یک شبه و با ناعدالتی محض استخدام و مدیر شده اند با دستورالعمل های خود موجب ناامیدی کارگران در کشور نشوند. اشاره این خبرگزاری به اظهارات روز 6 آذر ماه میثم لطیفی، رئیس سازمان اداری و استخدامی کشور است که گفته مسیر دولت تبدیل وضعیت فقط با آزمون است. اظهاراتی که به باور گزارش نویس به معنی مخالفت دولت با تبدیل وضعیت استخدامی کارگران است.
این در حالی است که پیشتر اعضای کمیسیون اجتماعی مجلس اعلام کرده بودند رایزنی ها با دولت و به طور مشخص سازمان امور استخدامی کشور با موفقیت انجام شده و قرار است به زودی با تصویب طرح ساماندهی شرکت‌های پیمانکاری برچیده و کارگران شرکتی تبدیل به وضعیت و قرارداد مستقیم شوند. از شما بینندگان گرامی دعوت می‌کنم همچنان با خبرهای امروز همراه باشید. سرشناس‌ترین وکیل جامعه ایرانی دکتر کامران یدیدی، تصادفات اتومبیل، موتورسیکلت، صدمات بدنی، حمله حیوانات، زمین خوردگی. در امور تصادفات و صدمات شدید بدنی کادر قدرتمند ما برگ برنده شما بر ضد شرکت‌های بیمه خواهد بود. فقط و فقط یک نام، دکتر کامران یدیدی. 818-999-99-99. معتبر، برا. شمایی که بیزینس رو در دوران سخت و طاقت فرسای کرونا حفظ کردید و حقوق تمام کارمندانتون رو به طور کامل پرداخت کردید، حالا نتیجه اون رو ببینید. دولت به شما در ازای هر کارمند 26,000 دلار پرداخت میکنه. بله، 26,000 دلار. آیا شما در زمان پندمیک باز بودین؟ و حقوق پرسنلتون رو پرداخت میکردین؟ بله، ما در زمان پندمیک باز بودیم و به همه کارمندان و کارگرامون حقوق پرداخت میکردیم و همه اونها روی پیرول بودن. فقط با تکس رزولوشن پلاس مشاغل خود را زنده و پویا نگه دارید. خدا رو شکر IRS از طریق ERC بابت هر کارمند و کارگر به ما تا مبلغ 26,000 دلار پرداخت کرد که ما ازشون خیلی متشکریم. 866 909001. اگر تا حالا برنج های متنوع رو امتحان کرده اید، وقتش رسیده که برنج باسماتی دانه درشت دیبا را انتخاب کنید. برنج هندی دیبا در 2 اندازه‌های مختلف در فروشگاه های ایرانی در دسترس شماست. برنج دیبا با طعم و بوی ممتاز خود جلوه خاصی به میز ناهار و شام شما خواهد داد. چه برنجی، چه عطر و بویی. برنج باسماتی دیبا، بهترین بهترین ها. جواهری پارس با مدیریت مسعود افلاطونی، شنبه ها ساعت 13 به وقت لس آنجلس. 818-377-31، 818-344-5050، از شبکه جهانی تلویزیون پارس. چنانچه املاک یا اموالی در ایران دارید و امکان سفر به ایران را ندارید، ما در کنار شما هستیم تا با خیالی آسوده کلیه دارایی شما را به شما برگردانیم. شماره تماس 818-577-77-59-7، روز هفته 24 ساعت. ادامه خبرها. رئیس اتحادیه کارگران قراردادی و پیمانی از وجود حدود 5 میلیون کارگر در کارگاه‌های زیرزمینی و غیر رسمی خبر داده که صرفاً برای تأمین معاش بدون بیمه و فاقد امنیت شغلی مشغول کار هستند. فتح‌الله بیات همچنین گفته که امروز هیچ یک از کارگران کشور امنیت شغلی ندارند، چون بیش از 96% جامعه 15 میلیونی کارگران کشور با قرارداد موقت مشغول کار هستند. به گفته بیات بخشی از کارگران قرارداد 89 روزه، قرارداد 1 ماهه و 3 ماهه و 6 ماهه و حتی با قراردادهای سفید امضا و سفته گذاری و تعهد سپاری بابت اینکه هیچ مطالبه و معوقه ای از کارفرما ندارد مشغول بکارند. کارگران در اینان ضمن نداشتن امنیت شغلی و بیمه با مسائل و مشکلات معیشتی نیز دست به گریبان هستند. دریافتی یک کارگر متأهل دارای فرزند در ایران در حال حاضر کمتر از 9 میلیون تومان است، در حالی که خط فقر در سطح کشور بر اساس اعلام تشکل‌های کارگری بالای 15 میلیون و به اذعان رسانه‌ها بالای 20 میلیون تومان است.
تعیین دستمزد مناسب با تورم مهمترین خواسته معیشتی کارگران است که در سالهای گذشته نادیده گرفته شده است. و اما در ادامه تجمع‌های اعتراضی طیف‌های مختلف جامعه در روزها و هفته‌های گذشته، بازنشستگان تأمین اجتماعی روز یکشنبه 12 آذر ماه بار دیگر به خیابان آمدند و اعتصاب کارگران ذوب آهن اصفهان نیز وارد دومین روز خود شد. به گزارش اتحادیه آزاد کارگران ایران، بازنشستگان تأمین اجتماعی روز یکشنبه در چندین نقطه از کشور از جمله مازندران، اهواز، کرمانشاه و شوش تجمع کردند. بر اساس ویدیوهای منتشر شده از سوی این اتحادیه، بازنشستگان با در دست داشتن بنر، پلاکارد و سر دادن شعار اعتراض خود را به وضعیت نامناسب معیشتی و عدم رسیدگی به خواسته های خود نشان دادند. در همین حال خبرگزاری ایلنا روز یکشنبه خبر داد که تجمع اعتراضی کارگران ذوب آهن اصفهان برای دومین روز پیاپی ادامه یافته است. و ما خبر دیگر حاکی است که گزارش سازمان‌های امنیتی و محیط زیستی آمریکا گفته است که حمله سایبری هکرهای مرتبط با ایران که با یک سامانه رایانه‌ای ساخت اسرائیل انجام شده، چند ایالت آمریکا را تحت تأثیر قرار داده است. مقام‌های آمریکایی و اسرائیلی گفتند هکرهای مرتبط با جمهوری اسلامی علاوه بر خرابکاری در تجهیزات صنعتی اداره آب در منطقه‌ای در غرب ایالت پنسیلوانیا، دست کم 4 نهاد دیگر و یک مجموعه آکواریومی را در چند ایالت آمریکا هدف هک سایبری خود قرار دادند. اداره تحقیقات فدرال آمریکا، سازمان محافظت از محیط زیست و آژانس امنیت سایبری و امنیت زیرساخت آمریکا به خبرگزاری اسوسییتد پرس گفتند در نتیجه هک سایبری در منطقه الیکویپا در غرب پنسیلوانیا نیز صنایع و تأسیساتی در چند ایالت دیگر آمریکا نیز تحت تأثیر قرار گرفتند. سازمان امنیت سایبری اسرائیل نیز در زمینه تحقیقات این رویداد به ارائه مشاوره به نهادهای آمریکایی پرداخته است. و اما بر اساس گزارش رسانه‌های داخلی، امیر حسین مقصودلو، خواننده معروف به امیر تتلو، شامگاه شنبه 11 آذر در ترکیه بازداشت شد. خبرگزاری ایلنا خبر می‌دهد که پلیس ترکیه او را به دلیل شکایت کنسولگری ایران در استانبول بازداشت و به بازداشتگاه منتقل کرده است. به نوشته ایلنا و روزنامه‌های داخلی ایران، اتهام این خواننده پاپ فحاشی به اعضا و کارکنان کنسولگری ایران در استانبول اعلام شده است. بر اساس این گزارش‌ها، دادستان استانبول قرار است امروز یکشنبه 12 آذر درباره تعداد روز بازداشت تتلو رأی صادر کند. و اما یک مقام استانداری کرمانشاه از دستور شورای عالی امنیت ملی ایران مبنی بر ممنوعیت ورود، اسکان و اشتغال شهروندان افغانستانی در 16 استان ایران خبر داد. حمزه سلیمانی، مدیر کل امور اتباع و مهاجرین خارجی استانداری کرمانشاه، با نام بردن از این استان به عنوان یکی از این 16 استان به خبرگزاری ایسنا گفته که از آغاز امسال تا کنون 8 مرحله طرح شناسایی، دستگیری و به گفته او طرد اتباع غیر مجاز در کرمانشاه اجرا شده است. بر اساس اعلام رسانه‌های ایران، استان‌های آذربایجان شرقی و غربی، اردبیل، زنجان، کردستان، گیلان، مازندران و سیستان و بلوچستان از جمله استان‌هایی هستند که اقامت شهروندان افغانستان در آنها ممنوع شده است. حضور اتباع افغان در ایران طی ماه‌های اخیر به شدت بحث انگیز شده و محدودیت‌هایی نیز برای آنها اعمال شده است. از شما بینندگان گرامی دعوت می‌کنم همچنان با خبرهای امروز همراه باشید. درست انتخاب کنید. هیدریلا گروپ، وکیل رسمی دادگاه‌های کالیفرنیا و نوادا. سامان هیدری و همکاران، متخصص و برترین در تصادفات و صدمات شدید بدنی. رایتشر، اوبر، لیفت، تراک و موتورسیکلت با کارنامه درخشان دریافت میلیون‌ها دلار خسارت از بیمه ها. دفاتر سامان هیدری، هیدری لا گروپ در شهرهای لس آنجلس، ایرواین، ساکرامنتو و لاس وگاس. 818-818-0707 hidarilagroup.com.
با ریسیورهای خود کلنجار نروید. جلباکس HD 500 کامل ترین و ساده ترین ریسیور اینترنتی بدون نیاز به دیش، با بیش از 800 کانال تلویزیونی به زبانهای فارسی، ارمنی، ترکی، دری، آشوری، آذری و کلیه رادیوهای فارسی زبان و بیش از 1,000,000 ساعت فیلم و سریال با وارانتی و قابل استفاده در سراسر جهان. برای سفارش با شماره 818-451-5678 همکنون تماس بگیرید. وست ساید مدیکال فارمسی در 11968 ویلشر بولوار در خدمت جامعه ایرانی. داروخانه وست ساید مدیکال به مدیریت دکتر سویل کاتوزی با همکاری تکنیسیان‌های مجرب و ارائه واکسن‌های روز. تحویل رایگان دارو به منازل شما در همه مناطق به خصوص بیورلی هیلز، ولی، وست الی و سانتا مونیکا. دوشنبه تا جمعه 10 صبح تا 5 بعد از ظهر. تلفن 310-441-1200. داروهای گیاهی دکتر سهراب خوشبین نیز در وست ساید مدیکال فارمسی موجود است. شرکت طلوع عدالت املاک، منوچهر معتمر و همکاران با همیاری وکلای رسمی دادگستری و متخصصین املاک مصادره شده در ایران، دیگر نیاز به خروج از منزل و یا مراجعه به واشنگتن را ندارید. اخذ گذرنامه، تنظیم وکالتنامه فروش در یک هفته، تنظیم صلح نامه، انحصار وراثت و مالیات بر ارث، تنظیم وکالتنامه‌های کلی و کاری، امور بانکی، صلح عمری فقط در یک هفته، دریافت حقوق بازنشستگی، ثبت ازدواج و طلاق ایرانی، اخذ شناسنامه و کارت ملی در اسرع وقت، اخذ مجوز افک و نقل و انتقال ارز به آمریکا. شرکت طلوع عدالت املاک. تلفن تماس 949-202-7288 949-202-7288. ادامه خبرها. ارتش اسرائیل روز یکشنبه اعلام کرد که از زمان آغاز عملیات زمینی غزه در 27 اکتبر، 5 آبان ماه، 800 چاه منتهی به شبکه گسترده زیرزمینی تونل‌ها و سنگرهای حماس را پیدا کرده و بیش از نیمی از آنها را به وسیله انفجار یا به آب بستن منهدم کرده است. گروه افراطی حماس پیش از جنگ 8 هفته‌ای در نوار غزه گفته بود که صدها کیلومتر تونل، شبکه‌ای که از نظر اندازه با شبکه متروی نیویورک قابل مقایسه است، برای پناه گرفتن و به عنوان پایگاه‌های عملیاتی حفر کرده است. ارتش اسرائیل روز یکشنبه در بیانیه‌ای گفت دالان‌های عمودی ورود به تونل‌ها در مناطق غیر نظامی و شمار زیادی از آنها در نزدیکی یا داخل ساختمان‌ها و سازه‌های غیر نظامی مانند مدارس، مهد کودک‌ها، مساجد و زمین‌های بازی قرار داشتند. و اما ارتش بریتانیا روز یکشنبه 12 آذر اعلام کرد که در یک مسیر مهم کشتیرانی در تنگه باب المندب در سواحل یمن یک انفجار احتمالی رخ داده و فعالیت هواپیماهای بدون سرنشین نیز در این منطقه گزارش شده است. سازمان کشتیرانی بریتانیا نیز در همین روز اعلام کرد که گزارش‌های مبنی بر فعالیت پهپادی و انفجار احتمالی در تنگه باب المندب در دریای سرخ دریافت کرده است. این نهاد یمن را مبدا پروازی این فعالیت پهپادی نامید، اما به عوامل احتمالی که این پهپاد را راهی منطقه کرده اند اشاره ای نکرده است. نهادهای نظامی فعال در منطقه مانند سنتکام یا ارتش اسرائیل هنوز اشاره ای به این رویداد احتمالی نکرده اند. با این حال روزنامه اسرائیلی ایدیوت آهارونوت به نقل از یک منبع امنیتی نوشت تلاش برای حمله از طریق دریای سرخ ناموفق بوده است. این منبع افسوده که جزئیات بیشتر این رویداد در دست بررسی است. و اما همزمان با انتشار اخباری مبنی بر اولین حضور زنان تماشاگر در شهرآورد پایتخت مربوط به بازی تیم‌های استقلال و پرسپولیس، شورای تأمین اعلام کرد که زنان اجازه حضور در ورزشگاه آزادی برای تماشای بازی آسیایی پرسپولیس را ندارند. همشهری آنلاین روز یکشنبه 12 آذر اعلام کرد که تیم‌های استقلال و پرسپولیس در شهرآورد بزرگ پایتخت روز پنجشنبه 23 آذر در ورزشگاه آزادی تهران به مسافه هم خواهند رفت.
بر اساس این گزارش، مدیران دو باشگاه استقلال و پرسپولیس و مسئولان زیربط روز شنبه تصمیم گرفتند که هواداران دو تیم به صورت مساوی در این بازی در ورزشگاه حضور داشته باشند و برای اولین بار هواداران زن نیز این بازی را از نزدیک تماشا کنند. تاکنون تعداد تماشاگران زن برای حضور در این شهرآورد اعلام نشده است. حضور زنان در ورزشگاه‌ها برای تماشای مسابقات فوتبال از حواشی مهم این رشته ورزشی در ایران در سال‌های گذشته بوده است. و ما خبر پایانی هاکی از این است که مهسا پور رحمتی و محمد رحیمی زوج شمشیرباز ایرانی مهاجرت خود به کانادا را آغاز کردند. خانم پور رحمتی روز شنبه 11 آذر عکس‌ها و ویدیوهایی از خروج خود از ایران و حضور در فرودگاه‌های ایران و کانادا در استوری حساب کاربری خود در اینستاگرام منتشر کرده است. او همچنین با انتشار عکس از چمدان‌هایش نوشته است: حرفی برای گفتن ندارم. بنابر اعلام رسانه‌های داخلی، محمد رحیمی همسر او در ماه‌های آینده به او خواهد پیوست. مهسا پور رحمتی در سال 1384 شمشیربازی را در شهر تبریز آغاز کرد. او در سال 86 به عضویت تیم ملی ایران درآمد و اولین مدال انفرادی آسیایی در تاریخ شمشیربازی زنان ایران در اسلحه اپرا نیز در سال 92 به دست آورد. محمد رحیمی همسر او نیز عناوین قهرمانی شمشیربازی همچون قهرمانی استان اردبیل را در کارنامه کاری خود دارد. در پی افزایش فشارهای سیاسی و اجتماعی در سالهای گذشته، موج مهاجرت ورزشکاران در رشته‌های مختلف، همچنین درخواست پناهندگی آنها از سایر کشورها افزایش چشمگیری یافته است. استاد بزرگ شطرنج ایران پویا ایدنی از جمله ورزشکارانی است که در ماه‌های گذشته به دلیل برخی مشکلات از جمله سخت شدن دسترسی به سایت‌های اصلی شطرنج به فرانسه مهاجرت کرد. از شما بینندگان گرامی به خاطر توجه و همراهیتان با این برنامه خبری بسیار سپاسگزارم. شب و روزتان بخیر. پاینده ایران.